در دل عمیق‌ترین و ترسناکترین بخش جنگل‌های ساندربانز، جایی که حتی خورشید هم جرأت وارد شدن بهش نداره، یک کابوس در حیات وحش در حال شکل گرفتنه. اون نه فقط یک شکارچی، بلکه اون یک سایه است، یک ارواح شکارگر، یک افسانه زنده، ببر بنگال طرد شده، قاتل خاموشی که زنده شده از خاکستر شکست. سلام، من مهدیم. محیطبان‌ها اسم این ببر بنگال رو راکهو گذاشتن. ببری که از تبعید برگشت، اما نه برای شکار، بلکه برای پس گرفتن چیزی که ازش ربوده شده. صدای قدم‌هاش شنیده نمیشه، اما حضورش مثل قررش رعد در دل ساکت‌ترین شب‌هاست و تنها نشونه‌های حضورش رد پنجه‌هایی که روی خاک به جا میمونه، درست قبل از مرگ تومه‌هاش. راکهو اومده تا قانون جنگل رو دوباره بنویسه. اگر طرفدار داستان‌های پرتنش و نفسگیر حیات وحشی، این داستان رو از دست نده. راکهو روزی سلطان مطلق قلمروی گسترده بود. درخت‌ها با قررشش می‌لرزیدند و تومه‌ها جرأت رد شدن از 100 متریش رو هم نداشتند. اون یک ببر کامل بود، قوی، باهوش، بیرحم و تنها. اما یک شب سرنوشت همه چیز رو تغییر داد. ویرات، برادر ناتنی، جوون و تشنه قدرت، غافلگیرش کرد. نبردی خشن و سریع در گرفت و راکهو شکست خورد. خون از زخماش میچکید، قررشش لرزان شده بود و در دل تاریکی جنگل گم شد. بسیاری از محیطبان‌ها و زیستشناس‌ها فکر کردن کارش تموم شده. ببرهای زخمی اغلب زنده نمیمونن، اما راکهو از این ببرهایی نبود که با یه شکست خاموش بشه. اون تو دل شب ناپدید شد، اما چیزی که هیچ کس نمیدونست این بود که تبعید اونو نابود نکرد، اونو ساخت و به سایه‌ای تبدیل کرد و در دل سکوت برنامه بازگشتش شکل گرفت. ممنون میشم تا اینجای ویدیو اومدی ویدیو رو لایکش کنی. ماها بعد نشانه هایی ظاهر شد، تومه هایی که بی صدا شکار شده بودند، صدایی خفه در دل شب و رد پنجه هایی متفاوت. دوربین های دید در شب یه تصویر ثبت کردند، چشمانی سوزان، زخم خورده اما مصمم. راکهو برگشته بود، اما دیگه اون ببر قبلی نبود. استاد کمین شده و شکارگر سایه ها. هیچ صدایی ازش شنیده نمیشد، فقط نشونه ها بود که باقی میموندن. سکوت، جسد طعمه و چشمانی در مه. کارشناسان حیات وحش شگفت زده بودن. الگوهای شکار تغییر کرده بود، انگار که از تاریکی فرمان میگرفت. راکهو حالا یک شبح بود، نمادی از بازگشت هوشمندانه و بیرحم. اون به یک هنرمند مرگ تبدیل شده بود. حتی پرنده ها در اطرافش پر نمی کشیدن. ببرهای دیگه از قلمرو راکهو دوری می کردن. اون اومده بود که دوباره پادشاهی کنه، اما این بار با سکوتی ترسناکتر از هر قررشی. در حیات وحش مرگ آروم نمیاد. مرگ پنجه داره و چشمهای طلایی که هیچ راه گریزی ازش نیست و اسم مرگ راکهوه. در دل شب جنگل چهره دیگه‌ای پیدا میکنه. شکار در حیات وحش قوانین خودشو داره. سکوت مرگبار، دید محدود و بازی مرگ و زندگی. ببر بنگال در شب تبدیل به کابوس موجودات دیگه میشه. رد پای راکهو روی خاک گواهی از حضور پنهان اون اما قاطع است. در این لحظه راکهو نه به گذشته فکر میکنه و نه به آینده. تنها چیزی که در ذهنش میگذره زنده موندنه، چون در جنگل فقط قوی ترین ها زنده میمونن. گراز وحشی حیوانی باهوش و قدرتمنده، اما امروز صدای خشخش برگ‌ها فقط صدای باد نیست، سایه‌ای تو کمینش نشسته. راکهو از لابلای بوته‌ها داره نزدیک میشه، هر قدمش بی صدا و دقیق. زمان ایستاده، راکهو نفسش رو کنترل میکنه. زل زده به تومه، گوشهاش تیزتر از همیشه کار میکنه. لحظه‌ای مکث و سپس حمله‌ای برق‌آسا. هیچ صدایی جز ضربه‌ای ناگهانی و قررشی خفه شنیده نمیشه. گراز حتی فرصت فرار هم پیدا نمیکنه. این صحنه نه فقط یه شکار، بلکه یه اثر هنری وحشیه، یک نمایش بی‌نقص از خشونت طبیعت. تا اینکه بالاخره یک روز راکهو در بین عطر خاک و جنگل بویی رو تشخیص میده که مدت هاست فراموش کرده بود. بویی که قلبش رو به تپش میندازه، بوی برادر ناتنی، ویرات. این جنگل دیگه فقط محل شکار نیست، صحنه نبرد نهاییه. ببرها برای قلمرو می جنگن،
اما این دو ببر برای گذشته‌ای می‌جنگن که هنوز رهاشون نکرده. این لحظه میتونه همه چیز رو تغییر بده. سکوت، نگاه‌های به هم گره خورده، قرش‌ها بلندتر میشه. همه چیز برای لحظه یخ میزنه و بعد انفجار. خشونت آغاز میشه. دو ببر، دو قهرمان در نبردی که تنها یکی زنده بیرون میاد ازش. نبردی که چند دقیقه طول میکشه اما سرنوشت یک قلمرو رو تغییر میده. یک نبرد واقعی در دل طبیعت بین ویرات جوان و راکو با تجربه. خورشید بالا میاد. نور به بدن خونی و زخمی راکو میتابه. اون ایستاده و هنوز زنده است. نبرد رو برده، قلمرو خودش رو پس گرفته و حالا جنگل دوباره فرمان روای خودش رو میشناسه. در دنیای حیوانات هیچ چیز قطعی نیست، اما امروز راکو برنده است و قهرمان این جنگل. اگر از این داستان خوشت اومد لایک و سابسکرایب یادت نره و حتما نظراتتون رو تو کامنت ها به هم بگین. و اگر دنبال داستان‌های واقعی از دنیای حیات وحش هستی ویدیوهای بعدی رو حتما ببین.